وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که تنها از 12 رج تشکیل شده. یعنی هر 12 رج به 12 رج این پترن ما تکرار میشه. این قسمت جلوی کار هستش و این قسمت پشت کار. قبل از اینکه آموزش رو ببینید، اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من هر هفته با آموزش های جذابی در خدمتتون هستم. بریم با هم این آموزش رو ببینیم. برای بافت این پترن تعدادونه‌ای که باید سر بندازید باید مضربی از 14 باشه، یعنی 14 تا 14 تا، به اضافه در انتهای کار یک دونه اضافه تر و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار. من 2 تا 14 تا اینجا سر انداختم که میشه 28 تا، یک دونه اضافه تر 29 و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار که میشه 31. میام در ابتدای کار دونه حاشیه رو میبافم. حالا میرسم به 14 تا. میام یک دونه به رو میبافم. حالا 1 2 3 4 و 5 تا دونه به زیر میبافم. حالا 3 تا دونه به رو. 1 2 3. دوباره 1 2 3 4 و 5. این شد 14 تای اول. مارکر میذارم. دوباره میرم روی بعدی. 14 تای بعدی. یه دونه به رو. دوباره 5 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5. 3 تا دونه به رو. 1 2 3. دوباره 1 2 3 4 و 5 تا دونه به زیر و حالا مارکر رو میذارم. میام دونه بعدی رو به رو میبافم و این هم دونه حاشیه. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. این که دونه حاشیه، دونه به زیر، دونه ها به رو هست پس به رو میبافم. دونه به زیر، 3 تا دونه به زیر، دوباره 5 تا دونه به رو، و دونه به زیر. به همین شکل ادامه میدم. رج 3 هم دونه ها رو باز به همون شکلی که میبینم میبافم. یه دونه به رو، 5 تا دونه به زیر، 3 تا دونه به رو، 5 تا دونه به زیر. دوباره 14 تای بعدی. یه دونه به رو، 5 تا دونه به زیر، 3 تا دونه به رو، 5 تا دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم. این دونه به رو بافته میشه و دونه حاشیه. رج 4 که پشت کار میشه دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. رج 5 دونه حاشیه رو میبافم. یک دونه به رو، 3 تا دونه به زیر میبافم. بعد از بافت 3 تا
میخوام دوتا یکی کنم. منتها دوتا یکیم به این شکله. دونه اول رو به همین حالت بر میدارم. دونه دوم رو بهش یه پیچ میدم. مدلم یعنی بر میگرده دونه به این شکل. این رو هم به همین حالت. حالا با هم دوتا یکی میکنم. حالا از این 3 تا دونه رو، دونه اول به رو بافته میشه، یک ژوته میندازم. حالا دونه روی وسط به زیر بافته میشه، یک ژوته میندازم، دونه به رو بافته میشه. حالا میام اینجا دوتا یکی به همین حالت عادی و 3 تا دونه به زیر رو میبافم به این شکل. دوباره مارکر رو بر میدارم، یک دونه به رو، 3 تا دونه به زیر، دونه اول رو به همین حالت، دونه دوم رو به این شکل برمیگردونم روی میل به این حالت و حالا دوتا یکیم رو انجام میدم. یک دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم، دونه رو وسطی به زیر تبدیل میشه، یک ژوته و دونه به رو. حالا اینجا میام دوتا یکی میلم هدایت بشه سمت چپ و 3 تا دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم، دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار که میشه رج 6 میام به این شکل 3 تا دونه، 1 2 3، اینم که میشه 4می به رو، دونه به زیر. حالا میرسم به ژوته، دونه به رو و ژوته، پس به رو میبافم به این شکل. ژوته ها به رو بافته میشه که روی کار دونه ها به زیر. دوباره دونه به زیر، 3 تا دونه، 4 و این هم دونه به زیر. پس ژوته ها به رو بافته میشه در رج پشت کار. در رج 7 دونه حاشیه رو برمیدارم، یک دونه به رو میبافم. این بار باید 2 تا دونه به زیر ببافم و حالا دوباره دوتا یکی دارم میلم هدایت بشه سمت راست. فقط این دونه رو به این شکل برمیدارم، دونه دوم رو جهتش رو تغییر میدم و حالا دوتا یکیم رو انجام میدم. دونه به رو میرسم به این بخش، یک ژوته میندازم، 1 2 3، دوباره یک ژوته، یه دونه به رو، دوتا یکی رو انجام میدم و حالا دوتا دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم، یک دونه به رو میبافم، دوتا دونه به زیر و حالا دوباره دونه اول به این شکل جهت دونه دوم رو تغییر میدم و به این شکل دوتا یکیم رو انجام میدم. یه دونه به رو، یک ژوته و 1 2 3، یک ژوته، یک دونه به رو و دوباره دوتا یکی و دوتا دونه به زیر، یک دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. رج 8 ژوته ها به رو بافته میشه، فقط همین. در رج 9 دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه به رو میبافم. این بار یک دونه به زیر. دوباره باید دوتا یکی کنم، جهت دونه دوم تغییر میکنه و به این شکل دوتا یکیم رو انجام میدم و این دونه به رو، دوباره ژوته و 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، دوباره یک ژوته، یک دونه به رو، دوباره دوتا یکیم رو انجام میدم به همین حالت عادی. ببینید کار به این حالته و یه دونه به زیر. دوباره مارکر رو بر میدارم، یک دونه به رو، یک دونه به زیر، دونه دوم جهتش تغییر میکنه و میلم دوتا یکی رو انجام میدم، میلم بره به سمت راست به این شکل.
یک دونه به رو، دوباره ژوته، 1 2 3 4 5 و یک ژوته، یه دونه به رو، 2 تا یکی و یه دونه به زیر. مارکر برمیدارم، یک دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. کار به این شکل شد. رجع پشت کار ژوته ها به رو بافته میشه. در رجع 11 دونه حاشیه رو برمیدارم، یک دونه به رو میبافم. حالا باید باز 2 تا یکی رو انجام بدم. میام به این شکل، حالا دونه به رو و شروع میکنم به بافت ژوتم رو انداختم. الان اینجا یه دونه به رو، یک ژوته و 1 2 3 4 5 6 7 دوباره یک ژوته، یک دونه به رو و 2 تا یکی. مارکر رو برمیدارم، یک دونه به رو میبافم، دوباره به این شکل جابجایی برای 14 تای بعدی و بعد 2 تا یکی. دوباره یه دونه به رو، یک ژوته، 1 2 3 4 5 6 7 یک ژوته، یک دونه به رو، 2 تا یکی. مارکر رو برمیدارم، یک دونه به رو و این هم دونه حاشیه. کار رو ببینید به این شکل زیبا شد. رجع پشت کار رو هم میبافم به همون شکلی که میبینم، فقط ژوته ها به رو بافته میشه. خب ببینید دوستان، بافت رو ادامه دادم 12 رجع. حالا از این به بعد دوباره از رجع 1 کار ما شروع میشه و هر 12 رجع کار ما تکرار میشه.